سلام. تو این ویدیویی که قرار منتشر بشه در مورد یه 5-6 تا نکته خیلی مهم که قبل از یادگیری زبان باید به خاطر بسپارید در موردش صحبت میکنیم. نکته خیلی مهم هستن. همونطور که توی ویدیوی اول گفتم این نکته ها حتی از ویدیوهایی که قرار بعدا هم بسازیم خیلی خیلی مهمتر هستش، چرا که شما باید هدفتون رو معلوم کنید و همه چیز توی این 1-2 تا ویدیویی که میاد مشخص میشه. ببینید، وقتی میخواین یه زبان جدید رو شروع کنین خیلی اگه به صورت کلی بهش نگاه کنین یک روند خیلی ساده به نظر میاد. شروع میکنیم به یادگیری و نمیدونم چند تا لغت حفظ میکنید، چند تا گرامر یاد میگیرید و شروع میکنید به خوندن نوشتن و کلش فکر کنید همین میشه. یعنی که خیلی خلاصه و مختصر فکر کنید همین میشه، ولی خب فقط این نیست، خیلی خیلی پیچیده تره و تا خودتون نشناسین، ویژگیاتون رو نشناسین، خب یکم سخته بخواین ادامه بدین. اول نکته خیلی مهم اینه که هدفتون مشخص کنید. هدفتون درست میخواید که زبان یاد بگیرید، ولی خب این هم مهمه که باید بدونید که برای چی زبان یاد میگیرید، تا چه حد میخواید یاد بگیرید، هدفتون چیه از یاد گرفتن زبان. میخواید مثلا تا جایی یاد بگیرید که کارهای روزمره‌تون را بیفته، یا میخواین کسی هستین که میخواین ادامه تحصیل بدین و نمیدونم بیشتر یاد بگیرید. با اینو قشنگ معلوم کنید و با خودتون کنار بیاین و هرچی خواستتون بالاتر باشه، هدفتون بالاتر باشه، نیاز به زمان خیلی زیادی دارین و خیلی بیشتر باید بخونید. هدف دوم صبر و تحمل. صبر داشته باشید، اینقدر عجله نکنید. حالا خب خیلی عجله میکنن، مثلا خیلی اصلا میخوان وقت تعیین میکنن برای یادگیری زبان. میگن من توی 6 ماه باید مثلا زبان یاد بگیرم. یه چیز اصلا منطقی نیست. برای یادگیری زبان اصلا نمیشه وقت تعیین کرد. نمیشه گفت من توی 1 سال، 2 سال، 3 سال یاد میگیرم. زبان هر روز آپدیت میشه، یعنی هر روز کلمه‌های جدید میاد، کلمه‌های قدیمی بیرون میشن، استفاده نمیشن. الان یه سری کلماتی هست که تازه اومده روی زبان و توی یک فرهنگ از ملت‌ها و از فرهنگ‌های دیگه وارد یک فرهنگ و ملت دیگه شده و کلمه‌های قدیمی از بین رفتن. مثلا کلمه‌ای که واسه اتوبوس الان به کار میبرن یک نوع جدیدش اومده و کلمه‌ای که مثلا واسه اتوبوس مثلا 8 سال 10 سال قبل میگفتن شاید فرق میکرده. پس انتظار نداشته باشین که شما یا ما همه کلمه‌های زبان رو بلد باشیم و ببینیم که ما تسلط داریم و خیلی مجله کنیم، نه اصلا فایده نداره. نکته سوم این که هیچ وقت نمیتونیم که یه زبان رو بدون اشتباه صحبت کنیم. ما زبان مادریمون هم نمیتونیم درست صحبت کنیم، تسلط نداریم روش و هیچ کس هم تسلط نداره. این کسی که ادعا کنه من 100% زبان رو بلدم، خب دروغ میگه، اصلا معلومه، نیاز به اثبات نداره. همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم، خب مطمئنا خیلی از کلمات رو اشتباه میگم، حتی به همین زبان فارسی و ساختار جمله‌بندی حالت روزمره داره. یعنی من به سبک مثلا کتابی با شما حرف نمیزنم، به سبک نامه به شما حرف نمیزنم و خیلی ساده و خودمونی و عادی روزمره صحبت میکنم، چون که اصلا اینجوری شما بهتر یاد میگیرید، مطمئنم. خب پس اصلا اینکه شما اشتباه صحبت کنید، زبان همینه، اشتباه صحبت کردن و بعدش خودتون رو اصلاح کنید. منتها یه سری اشتباهی هست که اصلا نباید تکرار بشه. یک سری اشتباهات ساده در زبان که همون قواعد ساده رو اگه بلد باشین، این اشتباهات رو تکرار نمی‌کنید. نکته بعد، هر چقدر که سطح تحصیل شما
بالاتر باشه، یادگیری شما بهتره. کسی که سواد داره و تحصیل کرده است و با کسی که مثلا سواد نداره، این دوتا به طور 180 درجه یا 360 درجه اصلا با هم فرق دارن در روند یادگیری زبان. پس مقایسه نکنید، خیلی راحت میگم، خودتون با بقیه مقایسه نکنید و اگه میبینید یکی داره بهتر از شما زبان داره صحبت میکنه، زبانی رو بلده، حتما یه سری ویژگی‌های خاص خودش رو داره و هر کس در حد توان خودش یاد میگیره، نه بیشتر. و هیچ نیازی هم نیست که ما هر چیزی رو به طور کامل و 100% یاد بگیریم، بلکه همون چیزی که در حد خودمونه رو همون کافی هستش. و این حالا یه نوع روش زبان هستش. ببینید امروز برای یادگیری زبان شما وقتی زبان جدید رو یاد میگیرید، همراه باش یک فرهنگ جدید رو یاد میگیرید و هرچی خودتون با فرهنگ جدید وفق بدین، هرچی سریعتر وفق بدین، سریعتر هم زبان یاد میگیرید. ولی خب حالا دیگه این یه عقیده شخصی هستش. حالا خیلی هم ممکنه که به فرهنگ خودشون پایبند باشن و مثلا تصمیم نگیرن که خودشون رو قاطی فرهنگ فنلاندی کنن، ولی خب خیلی هم اصلا برعکس این کار میکنن. حالا این بستگی به شما داره و لزوما هم اجبار بر این نیست که باید یه فرهنگ جدید رو یاد بگیرید، خودتون باش وقف بدین تا زبان رو یاد بگیرید. منتها اگه میخواین خیلی خوب دیگه، واقعا دیگه خوب یاد بگیرید، خب یادگیری فرهنگ هم تا یه جاهای تاثیر داره، ولی خب بدون اون هم میشه. خیلی ها هستن که نیازی نیست که فرهنگ جدید یاد بگیرن، ولی خب زبان خیلی خوب بلدن. ولی خب به طور کلی وقتی زبان جدید رو میخواید یاد بگیرید، همراه باش یه فرهنگ جدید رو هم یاد بگیرید. ببینید این نکته آخر، حالا این ویدیو زیاد نمیخوام طولانی بشه، سریع قطع میکنم. حالا فکر کنم نکته آخر باشه، اشتباه نکنم. بله نکته آخر بود. کجا شد؟ یه لحظه. اینجاست. ببین این نکته آخر، نکته‌ای که اینجاست، درک زبان یا یادگیری زبان خیلی مهمه و در آینده یک ویدیو به طور مفصل در مورد این صحبت خواهیم کرد. این خیلی مهمه که شما زبان چجوری یاد بگیرید. ببینید یکی از زبان رو درک میکنه، مثل بچه‌های خرد، بچه‌های کوچیک که میخوان، اگه دقت کنید اونها مثلا نه گرامر یاد میگیرن نه چیزی و به طور طبیعی یاد میگیرن، به این میگن درک زبان. و یکی دیگه هم هست یادگیری زبان که خیلی از افراد بزرگسال، حالا اونها که دیگه مثلا بگیم از سن 17 سال به بالا یاد میگیرن، به صورت گرامر، لغت حفظ کردن، کتاب خوندن و روش‌های دیگه یاد میگیرن. این دوتا خیلی با هم فرق داره. درک زبان باید بگم که خیلی سخت هستش و روش خیلی خیلی دردسرسازی است. کسی که از این طریق بخواد یاد بگیره خیلی زمان نیاز داره و خیلی باید زحمت بکشه، چون در اون صورت اگه اینطوری یاد بگیم به روش درک زبان یاد بگیرید، اون وقت باید بگم این چیزی رو اعتراف کنم که هیچ وقت نمیتونید مترجم خوبی بشید. چرا که اگه شما این زبانی رو درک کنید، کلمات اون زبان یه جورایی میاد روی کلمات مثلا زبان مادریتون میشینه. اگه مثلا دقت کرده باشید یه سری آدم ها هستن و یک وقتایی پیش میاد که شما موقع حرف زدن معنی فارسی اون کلمه رو یادتون رفته، یا مثلا اصلا نمیدونید به فارسی چی میشه، چجوری بیان کنید به فارسی. میفهمین مثلا شخصی که داره با شما فنلاندی صحبت میکنه، شما درک میکنید و میفهمید چی میگه، ولی نمیتونید اون جمله رو ترجمه کنید به فارسی برگردونید. بدونید که شما داریم به روش درک زبان یاد میگیرید. یعنی اینکه
شما میفهمید، درکش میکنید، ولی نمیتونید ترجمهش کنید. و اون کسایی که میتونن ترجمه کنن به این روش یاد میگیرن، به روش یادگیری زبان. و خیلی هم هستن که از هر دوتا با هم استفاده میکنن که به نظرم بهتر هستش. یعنی شما هم به روش یادگیری یاد بگیرید و هم به روش درک زبان یاد بگیرید. و من خودم به شخصه تا اینجا از هر دو سعی کردم استفاده کنم، ولی خب هرچی مدت زمانی بیشتری بگذره و شما بخواید بیشتر روی زبان کار کنید و کتاب بخونید، روزنامه بخونید، کلی تکست های مختلف به زبان فنلندی بخونید، درک زبان خب دیگه ناخودآگاه به سمتش میرید. و هر دوتاش ویژگی های خوب و بد خودشو داره، منتها اینش تصمیمش با شماست که چجوری یاد بگیرید. حالا گفتم یه ویدیو هم در موردش میذاریم و میگیم که حالا چجوری به چه روشی با اینا میشه یاد گرفتش. خب این چند تا نکته رو گفتم تو این ویدیو. دیگه گفتم ویدیو ها نباید بیشتر از 10 دقیقه بشه، چون خیلی دیگه خسته کننده میشه. همین کوتاه و در فاصله زمانی کم یاد بگیرید خیلی بهتر ازش تا اینکه یه ویدیو بسازیم 40 دقیقه نیم ساعت باشه و هیچ فایده هم نداشته باشه. خب این چند تا نکته باید یادتون باشه. قلم و کاغذ رو بگیرین و یادداشت کنین، یادتون نمیمونه، یا اگه میخواین دوباره ویدیو رو ببینید. از جلسه دیگه شروع میکنیم به یادگیری زبان به صورت رسمی. از الفبا شروع میکنیم و ادامه میدیم تا آخر.